حالا شده با پنجره درد و دل کنی؟ من پنجره ای داشتم، چند کوچه پیاده میرفتم و خودم را پشت آن پنجره میکاشتم. شب و روز فرقی نداشت، هر وقت که دلم میگرفت میرفتم و اون پنجره زخمامو مرهم میگرفت. و اما پشت اون پنجره دختری بود از جنس رویا، با چشای درشت و صورتی چون ما. گاهی سایه‌اش پیدا نبود، پنجره میگفت اون خوابه، برو فردا بیا، اون الان رو تخت خوابه. این عشق خیلی عمیق بود، حتی اون پنجره با من رفیق بود. با اینکه اون دختر بی‌وفا بود، اما پنجرهشون خیلی زیبا بود. سهم من از جفتشون فقط نگاه بود و این زیباترین سهمم از دنیا بود. عمرم پشت اون پنجره سر شد و روزی آن دختر همسر شد. حال اگر بیاد پشت پنجره من دیگر نیستم، تا که بودم هرگز نپرسید که کیستم. آری رفتم و دور شدم از کوی او، تا بازی نشود با آبروی او. اما هنوز معلوم از بغض هنجرم که چقدر من دلتنگ اون پنجرم.